سلام، امیدوارم که خوب باشید. در خیابان لطفعلی خان زند در شهر شیرازم. به خاطر باز شدن مدارس در چند روز آینده خیابان‌ها خیلی شلوغه و بیشترم بچه‌ها همراه خانواده هاشون برای خرید لوازم مدرسه به اینجا اومدن. مرسی. Yeah. هنوزم از این تاکسی قدیمی ها توی شهر شیراز میبینیم. نمیدونم این تلفن‌های عمومی سالمن یا نه، اما خب همچنان توی بعضی خیابونا دیده میشن. یک
اگه دوست داری ویدیوهای بیشتری از ایران رو ببینی حتما کانال من رو سابسکرایب کن.
مامان دیگه میاره بالا. برو این صدایی هم که دارید میشنوید صدای درست شدن پفولا یا همون پاپکورنه. به خاطر باز شدن مدرسه ها کیفای مدرسه هم توی بازار زیاد شده. آخری خیابان اون مردم بخیر